بسم الله الرحمن الرحیم. امروزها ما مسلمان ها فکر میکنیم که پیروی از رسول خدا و اصحابش فقط در عبادت است، یعنی نماز خواندن، زکات دادن، روزه گرفتن و این کارها، اما از زندگی واقعی اونها خیلی کم گفته میشود که اون چی شرایط ها را داشتن. پس بیایی قصه نوبتی را گوش میکنیم. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه روز از خانه بیرون می شود. در کوچه استادگی است که می بیند حضرت ابوبکر هم از خانه بیرون می شود. حضرت عمر نزد حضرت ابوبکر می رود و از حضرت ابوبکر می پرسد که ای ابوبکر، چی چیست را بیرون کرد؟ حضرت ابوبکر میگه گرسنگی. حضرت ابوبکر از حضرت عمر می پرسد که چی چیست را بیرون کرد؟ حضرت عمرم میگه گرسنگی. هر دو در وقتی صحبت کردن بودن، دیدن که رسول خدا علیه الصلاه و السلام از خانه بیرون شدن. هر دوش نزد رسول خدا علیه الصلاه و السلام رفتن. از رسول خدا پرسیدن ای رسول خدا، پدر و مادرم هم فدای تو باد، چی چیز تو را از خانه بیرون کرد؟ رسول خدا از هر دو پرسید که چی چیز شما را از خانه هاتون بیرون کرد؟ هر دو گفتند گرسنگی. رسول خدا علیه السلام گفتند اون چی چیزی که شما را از خانه بیرون کرد، مرم همون چیز بیرون کرد. رسول خدا گفتند بیا یک جایگی خانه ابو ایوب انصاری میریم. ابو ایوب انصاری یکی از صحابه‌ای بود که بسیار مهمان دوستدار بود، بسیار هم با مهمان یک رویش خوب و خاص خودش داشت که همه را قانع میگردان. رسول خدا همراه ابوبکر و عمر خانه او رفتند. ابو ایوب انصاری در بالای خرما خرما میچیند که دوان دوان زنش نزدش آمد، گفت ای ابو ایوب، خانه مهمان آمده است. ابو ایوب گفت کیست؟ گفت بهترین انسان ها حضرت محمد علیه السلام و ابوبکر و عمر. ابو ایوب انصاری قریب بود از خرسندی از بالای خرما در زمین میافتید. در حال پایان شد و یک کاسه خرما و یک لو نان گرفت و نزد اونها آمد. در پیش اونها گذاشت و خوش آمده کرد و گفت ای رسول خدا، کم انتظار شو تا یک چوروا را برای تو بکشم و خوراک تیار کنم. پیغمبر خدا درود و صلوات بر او فرمودند از اون چاروایی که خودت احتیاج نداری و خیلی خیلی لاغر است، از اون خوراک آماده کن، یعنی همون را ذبح کن. در نگذشته بود که یک طبق گوشت ابو ایوب انصاری در نزد پیغمبر علیه السلام و اصحابش گذاشت. پیغمبر یک بریده گوشت و یک بریده نان به زوجه ابو ایوب انصاری داد، گفت که ایره بر به فاطمه دخترم بده. قسم به خدا فاطمه سه شبانه روز شد چیزی نخورده است. پیغمبر اولین ناله را در دهنش گذاشت و از اون گوشت خورد که آب چشماش جاری شدن. بسیار گریه کرد و ابوبکر و عمر و ابو ایوب انصاری حیران شدن که پیغمبر چرا گریه میکنه. از پیغمبر پرسیدن که ای پیغمبر خدا، چرا گریه میکنی؟ گفت آیت قرآنی به یادم زد، برای همین گریه کردم. گفتن کدام آیت است؟ گفت که خداوند میفرماید ثم لتسألون یوم ایدین عن النعیم، پس در روز قیامت شما از همه نعمت ها پرسیده میشین. برادر و خواهر عزیز، پیغمبر خدا و اصحابش که اونا را خداوند با آیه قرآنی اثبات کرد که شما داخل جنت هستین، شما جنتی هستین، با وجود این از این چیزا ترس و حراس داشتن، از گرسنگی از خانه بیرون میشوند، در خانه ایستاده نمیتونن، اما وقتی که نعمت به اونها رسید فکری سوال و جواب او را میکنن. اگر تنی صحت داری نعمت است. خداوند تو را از این تنی صحت روز قیامت میپرسه. اگر عقل رسا، چشم بینا،
گوشی شنوا داری، خداوند روز از اینها تره میپرسه. بعضی ها شاید فکر کنه که خداوند فقط از نماز و روزه و زکات میپرسه. نه، این چیزهایی هست که خداوند از اینها میپرسه، اما از نعمتهای دیگرش هم میپرسه. اگر شرایط خوبی زندگی داری، روزش میشه که خداوند تر از این شرایط معیشی دنیایی خواهد پرسید. پس به قدری همه نعمتهای خداوند برسیم. سلام علیکم و رحمت الله.